توی این آموزش قراره یک هوش مصنوعی فوق‌العاده قدرتمند و کاملا رایگان رو خدمتتون معرفی کنم. این هوش مصنوعی برای چت ساخته شده و تقریبا در همه تست ها از چت جی پی تی 4 او قدرتمندتر بوده و همینطور تو خیلی از تست ها از کلاود 3.5 سانت قدرتمندتر بوده. همونطور که قبلا گفتم این هوش مصنوعی کاملا رایگان هست و محدودیتی نداره و همینطور کاربرای ایرانی میتونن بدون فیلتر شکن ازش استفاده کنن. چرا؟ چون چینی‌ها ساختنش و چینی‌ها هم خیلی با ایرانی‌ها مشکلی ندارن. اسم این هوش مصنوعی دیپسیک هست و نسخه سومش که اخیراً منتشر شده عملکرد خیلی عالی از خودش نشون داده. برای اینکه قدرت این هوش مصنوعی رو متوجه بشیم باید بریم بنچمارک هاش رو ببینیم. حالا اگه نمیدونید بنچمارک چیه، بنچمارک یه سری تست‌های استاندارد هست. وقتی میخوان یه سری ابزار رو با هم مقایسه کنن بر اساس یه سری مقیاس ها به ابزارهای مختلف نمره میدن. الان ببینید این بنچمارک یه سری هوش مصنوعی رو با هم مقایسه کرده. اون چیزی که برای ما مهمه دیپسیک ورژن 3 هست، جی پی تی 4 او هست و همینطور کلاود 3.5. دیپسیک کاملا رایگان هست، جی پی تی 4 او به صورت محدود رایگان هست و کلاود 3.5 هم به صورت محدود رایگان هست. همونطور که میبینید تقریبا تو همه تست ها از چت جی پی تی قدرتمندتره و تو بعضی از تست ها با فاصله بسیار کمی از کلاود ضعیف‌تره. اما ببینید توی یه سری از مقیاس ها با اختلاف از بقیه بالاتره. مثلا توی محاسبات ریاضی یا تو کدنویسی با اختلاف از بقیه بالاتره. پس توی مدل های رایگان تقریبا از همه قدرتمندتره. بریم یه بنچمارک دیگه ببینیم. همونطور که تو این تست میبینید نسخه اووان چت جی پی تی از همه قدرتمندتره که اصلا رایگان نیست و توی نسخه $20 ماهانش به صورت محدود در اختیار کاربران هست و بعد از اون تقریبا دیپسیک دیگه از همه‌شون قوی تره. حالا که یه آشنایی کامل با دیپسیک پیدا کردید، حالا که تقریبا فهمیدید دیپسیک چی هست و چجوری کار میکنه، بریم یه اکانت بسازیم و باهاش کار کنیم. ساخت اکانت برای دیپسیک خیلی ساده است. شما نه نیاز به فیلتر شکن دارید نه ابزار دیگه ای. پس من فیلتر شکن رو خاموش میکنم. اینجا می نویسم chat.deepseek.com. روی لاگین وید گوگل کلیک میکنم و اینجا ثبت میکنیم تا یک کد امنیتی برای ما بیاره. این کد امنیتی هدفش اینه که ما ربات نباشیم، بیایم 1000 تا اکانت داخل دیپسیک بسازیم و به سرور فشار بیاد. اینجا یه متن انگلیسی برای شما نوشته. اگر انگلیسیتون زیاد خوب نیست میتونید از گوگل ترنسلیت استفاده کنید، اما معمولا همون خط اولش رو بخونید مشخص میشه. گفته روی کوچیکترین آبی کلیک کنید. اینجا نوشته تریانگولار پریزم، یعنی یه منشور آبی. روش کلیک میکنیم و بعد وارد صفحه گوگل میشه. اینجا روی جیمیلمون کلیک میکنیم و تمام. روی کانتینیو میزنیم. خب همونطور که دیدید ساخت اکانت خیلی ساده بود. محیطش هم مثل بقیه چت بات هاست. کافیه که سوالمون رو اینجا بنویسیم، روی اینتر یا این دکمه کلیک کنیم. خوبیش اینه که کاملا رایگانه و برخلاف چت جی پی تی محدودیتی نداره. بریم سراغ این دکمه ها. ابزار دیپسیک چی هست؟ ببینید مدل‌های جدید هوش مصنوعی مثل اووان چت جی پی تی یا مدل جمینای 2 یه قابلیت اضافه کردن به نام تفکر یا فکر کردن. حالا چی هست این تفکره؟ میاد سوال شما رو به بخش‌های مختلف تقسیم میکنه و همینطور برای این بخش‌های مختلف نکته‌هایی میگه. این نکته‌ها رو تست میکنه. اگر مشکلی داشت یه جواب جدید میده، دوباره میاد تست میکنه و همینطور اونقدر ادامه میده تا یه جواب خوب بسازه. از این سری تکنیک‌های هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ داخل این ابزار استفاده شده، مثل چین آف ثات یا زنجیره افکار یا رینفورسمنت لرنینگ. میاد جوابای مختلف خودش رو تست میکنه و جواب جدید میده و یه سری کارهای دیگه که داخل پس زمینه انجام میده و به ما نشون نمیده. پس این ابزار دیپسیک ابزار بسیار خوب هست که باعث میشه جوابا خیلی حرفه‌ای تر باشن و خطای کمتری داشته باشن. مشکلش اینه که یه مقداری بیشتر طول میکشه، مثلا ممکنه 10 تا 20 ثانیه بیشتر طول بکشه. ابزار سرچ هم که داخل چت جی پی تی اضافه شده دقیقاً همونطور کار میکنه. شما اون درخواستی که دارید رو مینویسید، این میره داخل اینترنت سرچ میکنه و با توجه به نتایج سرچش به شما یه جواب برمیگردونه. این تمام چیزی بود که شما نیاز داشتید در مورد دیپسیک بدونید. حالا بریم باهاش یه مقدار کار. من یه سری سوال ازش میپرسم. سوال اول رو در مورد کدنویسی ازش میپرسم. میخوام بهش بگم که برای من یه ماشین حساب خیلی خوشگل برای صفحات وب بساز. میخوام از ابزار دیپسیک هم استفاده کنم که شما ببینید چطوری کار میکنه و خروجیش رو تست کنید. بهش میگم که create. ببین شما میتونید فارسی هم بهش بگید، اما چون مدل های هوش مصنوعی با زبان انگلیسی تمرین داده شدن معمولا با جواب انگلیسی جواب بهتری به شما میدن، اما فارسی هم بنویسید احتمال زیاد فرقی نمیکنه. حالا من انگلیسی مینویسم که خیالم راحت تر باشه. create a beautiful اسلش کنیم calculator. بذارید من از این ابزار استفاده کنم خیلی بهتر. این HTML and I want all of code be in a HTML file. روی ابزار دیپسیک میزنم و خب ببینید نوشته در حال تفکر.
اگر این رو باز کنیم داره اون ایده هایی که به خودش میده رو اینجا مینویسه. حالا داره کد رو برای ما مینویسه، ببینیم چه چیزی در میاره. من روی ران میزنم تا کدمون رو تست کنیم. خب کدمون رو تست میکنیم. همونطور که میبینید یه سری مشکلات داره، اعداد توی جای درستی نیستن. خب کاملا طبیعیه، اینجور اشتباهات همه هوشای مصنوعی میکنن. بریم بگیم اصلاحش کنه. میگم که buttons are not in a correct place. فارسی هم بنویسیم جواب میده، هیچ مشکلی نداره. خب میبینید که بنده خدا چقدر داره برای ما مینویسه بدون اینکه هیچ اعتراضی کنه. الان که چت جی پی تی بود میگفت که شما به محدودیت پیام ها رسیدید. خب بریم کد جدیدمون رو تست کنیم ببینیم خروجی چطور کار کرده. مثلا 12 ضرب در 3 مساوی با 36. ببینید چه خروجی زیبایی تولید کرد، چه ماشین حساب خوبی تولید کرد. همین کد رو اگه میدادید من بنویسم حداقل ازتون 700,000 تومان میگرفتم و تقریبا حدود 7-8 ساعت کار داشت برای من. حالا میخوام یه درخواست دیگه ازش کنم. ازش یه چیز پیچیده‌تر میخوام. این بار به فارسی مینویسم ببینیم آیا میتونه بازم یه خروجی خوب تولید کنه یا نه. مثلا بهش میگم که یک نرم افزار، یک بازی پیانو بنویس که وقتی روی هر دکمه کلیک می شود یک فرکانس صدا تولید کند و پس زمینه یک افکت انیمیشنی گرادینت داشته باشد و پیانو یک استایل زیبا داشته باشد. کدها به زبان کدها با HTML باشند. حالا منظور HTML حالا خودش دیگه میدونه منظورمون جاوا اسکریپت و CSS و اینجور چیزاست. ببینیم چی کار میکنه. ببینید الان من دیپ سینک رو فعال نکردم. ببینیم آیا با این وجود کد خروجی ما به خوبی کار میکنه یا نه. من روش کلیک میکنم تا کدمون اجرا بشه. خب تمش که خیلی خوشگله، پس زمینه هم همونطور که ازش خواستیم با انیمیشن زیبا داره حرکت میکنه. بریم تستش کنیم. خیلی خوب داره کار میکنه. حالا بریم یه سری چیزهای دیگه بهش اضافه کنیم. مثلا با دکمه های صفحه کلید هم بتونه کار کنه. کار کند و افکت پس زمینه به فشار دادن دکمه ها واکنش نشان دهد. خب بریم کد رو تست کنیم. من دکمه های صفحه کلید رو بزنم ببینم کار میکنه. خب همونطور که دیدید خیلی خوب کار کرد. اگر از ابزار دیپ سینک هم استفاده میکردیم احتمالاً حرفه‌ای تر میشد. خب بریم یه تست ریاضی هم ازش بگیریم ببینیم چطوری کار میکنه. من روی نیو چت میزنم و سوالمون رو مینویسم. میگم که فرض کن فردی از بالای یک دوکل 325 متری سقوط می کند. با در نظر گرفتن مقاومت هوا به ما بگو چند ثانیه طول می کشد که به زمین برسد. وزن فرد 100 کیلوگرم است. ابزار دیپ سینک رو روشن میکنم تا حالتهای مختلف رو بررسی کنه. ببینید حالت عادی این مسئله خیلی ساده است، اما مقاومت هوا یه سری پیچیدگی ها داره که باید از این سری فرمولا استفاده بشه. ببینیم چه کار میکنه. خب همونطور که میبینید به ما یه جواب خوب داده. گفته که بدون مقاومت هوا حدود 8 ثانیه طول میکشه، با در نظر گرفتن مقاومت هوا 10 تا 12 ثانیه طول میکشه.
به صورت خلاصه هوش مصنوعی دیپسیک یک هوش مصنوعی بسیار خوب هست برای کاربرانی که از نسخه‌های رایگان استفاده می‌کنند. در حال حاضر هوش مصنوعی اووان یک مقدار قدرتمندتر از نسخه 3 دیپسیک هست، اما اووان رایگان نیست و نیاز داره ماهانه حداقل $20 هزینه کنید. اگر برنامه‌نویس هستید یا می‌خواید از هوش مصنوعی رایگان استفاده کنید، هوش مصنوعی دیپسیک رو بهتون پیشنهاد میکنم. اگر این آموزش براتون مفید بود، حتما این ویدیو رو لایک کنید و پیج ما رو دنبال کنید. امیدوارم موفق باشید.